اگه دنبال یه دیزل ژنراتور بی دردسر میگردی که لوازم و قطعاتش به راحتی توی بازار ایران پیدا بشه، این پستو تا آخر ببین. لایک و سیو ما یادت نره. مدل موتور 4236 جیه که سازگاره با هر نوع شرایط آب و هوایی تو ایران. این موتور 4 سیلندر خطیه که توی 1500 دور حدوداً میتونه 50 اسب بخور قدرت تولید بکنه. شاید باورتون نشه ولی مصرف سوخت این موتور فقط 4 لیتره و اگه با ژنراتور 40 کاوه طرح استنفورد کوبله بشه میتونه 60 آمپر برق تولید بکنه. جهت گرفتن قیمت و اطلاعات بیشتر این دستگاه عدد 36 رو کامنت یا دایرکت بکنید.